امشب در 24 تاکید تهران بر ادامه برنامه هسته‌ای حتی به قیمت یک جنگ تمام عیار. ربطی دارد که درباره برد موشک‌های ایرانی نظر می‌دهید. آیا شما حاضرید ما بگوییم تا وقتی اروپا؟ لاریجانی میگه نگرانی جامعه جهانی از فعالیت‌های تهران بهانه‌جوییه. عراقچی هم گفته غرب در نهایت با برنامه هسته ایران کنار میاد. دونالد ترامپ میزبان رئیس جمهوری سوریه در کاخ سفید. احمد الشرع میگه دمشق به دنبال رفع باقی مانده تحریم هاست. و افزایش فشار اسرائیل بر لبنان برای خلع سلاح حزب الله با انجام بازرسی خانه به خانه. بیروت میگه این اقدام‌ها خطر درگیری داخلی رو بیشتر میکنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران با تکذیب صحبت‌های اخیر دونالد ترامپ پیرامون تلاش‌های تهران برای رفع تحریم‌ها و مذاکره با واشنگتن گفته تهران پیامی برای مذاکرات با آمریکا نداده. علی لاریجانی گفته حکومت ایران حتی به قیمت وقوع جنگی به گفته او تمام عیار خواسته‌های آمریکا را قبول نمی‌کنه. او در این حال گفته رهبران ایران هیچگاه با غرب دشمنی نداشتند. این که پس از جنگ اخیر میگویند در مورد موشک هم باید بحث کنیم که بردش چقدر شود، یا در مورد منطقه نقش ایران باید فلان طور شود. همین رویکرد نشان میداد آمریکا و غرب دنبال تسلط طلبی هستند، وگرنه به شما چه ربطی دارد که درباره برد موشک‌های ایرانی نظر میدهید؟ سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، آقای لاریجانی میگه حتی اگر به قیمت جنگ تمام عیار تمام بشه هم حاضر نیستیم خواستای آمریکا رو بپذیریم. خیلی روشنه، از سیاهی که بالاتر رنگی نیست. فرداد با آقای لاریجانی بحثی که میکنه مقابل خواسته هایی که ایالات متحده ازشون داره کوتاه نیامدنه، حتی اگر منجر به یک جنگ تمام عیار بشه. اتفاقا اون صفت تمام عیار که داره استفاده میکنه بسیار حائز اهمیته، یعنی حاضر هستند که جنگ طولانی مدت و همه جانبه داشته باشند، ولی از اون خواسته هایی که ایالات متحده مطرح کرده، از اون خواسته ها اینها نخوان تبعیت بکنن، نخوان چیزی رو از دست بدن. بحث غنیسازی 0% است که اتفاقا آقای لاریجانی در این صحبت‌هایی که انجام داده به اون هیچ اشاره‌ای نکرده. در رابطه با برد موشکی صحبت کرده و در جای دیگر هم در رابطه با گروه‌های نیابتی صحبت کرده. برد موشکی رو میگه به کسی ربطی نداره که موشک‌های ما تا کجا میرن تا کجا نمیرن. این یک مسئله است که به خود ما ربط داره و دیگری بحث نیابتی هاست که اون رو هم در واقع مربوط نمیدونه به طرف غربی. و خلاصه کلام اینه که این وضعیت به همین شکل ادامه پیدا خواهد کرد، هیچ گونه مذاکره انجام نخواهد شد. این رو هم آقای لاریجانی بهش اشاره کرده که پیامی به ایالات متحده ندادیم، اگرچه که به دنبال رفع تحریم هستیم، ولی پیامی داده نشده، مذاکره هم انجام نخواهیم داد. آقای عراقچی هم که به هر حال اگرچه که رئیس دستگاه سیاست خارجه جمهوری اسلامیه، نفر اول در دیپلماسی، اما در این مناسبات و روندی که این مذاکرات ممکنه طی بکنن، آقای عراقچی به مراتب پایین‌تر از آقای لاریجانی قرار میگیره. او هم تاکید کرده بود که مذاکراتی با ایالات متحده اینها انجام نخواهند داد و این رتوریک و این نوع صحبت کردن از سمت مقام‌های جمهوری اسلامی از هر طرف که نگاه می‌کنیم فقط داره نشون میده که تنش‌ها داره افزایش پیدا می‌کنه. یعنی هیچ کدام از این صحبت‌ها نشانه‌ای به ما نمیده که یک مقدار اینها بخوان فضا رو آرامتر بکنن و دیگه در واقع شاید بشه گفت گل سرسبد این حرفا همین صحبت‌های آقای لاریجانی هست که بحث جنگ تمام عیار رو مطرح کردن. این رو ما به این شکل از کس دیگری نشنیده بودیم، هرچند که آقای عراقچی یک بار گفته بود که گاهی هزینه مذاکره از جنگ بیشتره و جنگ هزینه‌اش کمتره، ولی آقای لاریجانی به این خاطر که رئیس شورای عالی امنیت ملی هست، شعام هست و
نفر اول بعد از علی خامنه‌ای در رابطه با اینکه با غربی‌ها چه بگن، چه بشنون، چه بدن، چه بگیرند، به این خاطر بسیار حائز اهمیته. یک تحول دیگر هم باز در رابطه با بحث هسته‌ای داریم و اون هم رفتن آقای عراقچی هست به سازمان انرژی اتمی. اونجا رفته، کارمندان این سازمان رو دیده، آقای اسلامی رو دیده، صحبت کردند راجع به برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی و اینکه غرب در نهایت باید با این برنامه چه بکنه. هم آقای عراقچی صحبت کرده. فرداد بریم بخشی از این صحبت‌ها رو بشنویم. ما در وزارت امور خارجه به هر حال همراه سازمان انرژی اتمی هستیم و از حقوق مردم ایران، از حقوق سازمان که متعلق به مردم ایران هست همواره دفاع کردیم و میکنیم. این حقوق باید حفظ بشه، باید بتونه اجرا بشه و در این حال کشورهای غربی هم به نظر من نهایتاً چاره‌ای نخواهند داشت جز اینکه ایران رو به عنوان یک قطب علمی در حوزه صنعت هسته‌ای صلح‌آمیز فرداد، صحبتی که آقای عراقچی انجام داد مبنی بر اینه که غرب در نهایت، یعنی ته این مسیری که خب یه بخش زیادیش بسیار پرتنش بوده، در نهایت و در انتهای این مسیر باید برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو، اون دانش بنیان بودن برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو به رسمیت بشناسه. چاره‌ای جز این نداره. این باز همون در ادامه صحبت‌های که علی لاریجانی انجام داده به این معناست که همچنان فعالیت‌های هسته‌ای رو اینا ادامه خواهند داد، اگرچه که الان ابزارش و مکانش رو به اون شکلی که 3-4 ماه پیش در اختیار داشتند الان در اختیار ندارند، ولی میدونیم به هر حال در کوه کلنگ‌اعضا که از تأسیسات تازه‌ای که 6-7 سال جمهوری اسلامی به سراغش رفته و تأسیسش کرده، در اونجا دارن اقداماتی رو انجام میدن. بنای این که بخوان بگذارند کنار رو ندارند، اما در رابطه با آژانس، چون اگر که بنا رو نداشته باشند و همچنان هم جزوی از NPT پیمان عدم اشاعه باشند، اینجاست که پای آژانس وارد داستان میشه. آژانس رو بهش اجازه دادن در هفته‌های گذشته که بازرسی‌هایی رو انجام بده. ما این رو ابتدای امر از زبان آقای گروسی شنیدیم، گفته بود 12 بار بازرسان ما رفتن بازرسی انجام دادند، ولی مثلا از بوشهر، راکتور هسته‌ای بوشهر بازرسی کردند یا از راکتور تحقیقاتی تهران بازرسی کردند. اون تأسیسات و سایت‌هایی که مد نظر آژانس از جاهایی که آخرین بار اون اورانیوم 60% غنی‌سازی شده که مفقود شده آخرین بار اونجا رویت شده، اینها آژانسی‌ها به دنبال اونها هستن. اونجاها رو جمهوری اسلامی دسترسی نداده، اجازه نداده که برند. حالا آقای بقایی از این دسترسی‌هایی که داده شده از راکتورهای هسته‌ای جمهوری اسلامی برن بازدید کنن، این رو به عنوان یک همکاری داره به شکل با تبلیغات فراوان جلوه میده که جمهوری اسلامی همچنان چنین دسترسی‌هایی رو داره میده با آژانس و همکاری‌های کافی رو داره انجام میده به زبان آقای بقایی. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. روح الله رحیم‌پور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از مسقط با ماست. آقای رحیم‌پور، همکارم اشاره کرد که به قول او از سیاهی که بالاتر رنگی نیست. حرفای آقای لاریجانی به نظر میرسه که دیگه عملاً یک اتمام حجتی است. اینطور نیست؟ درود بر شما بینندگان محترم. البته من حرفای لاریجانی رو یک تحلیل در حوزه سیاست خارجی نمیدونم، بیشتر شبیه یک بیانیه سیاسی برای حفظ انسجام قدرت میشه اون رو ارزیابی کرد. از یک طرف سعی میکنه که مسئولیت حکومت در موضوع بحران‌های داخلی ناشی از پرونده هسته‌ای و تنش‌های خارجی رو پاک بکنه. از سمت دیگه به هزینه‌هایی که در قبال این داره پرداخت میشه، هزینه‌های داخلی و فشارهای داخلی مثل فقر، مثل تحریم، مثل انزوا، به اینها داره مشروعیت میده. این یه وضعیت و یه الگوریتم ایدئولوژی که تثبیت شده در جمهوری اسلامی هست که هر فشار و هزینه خارجی رو مترادف با ادامه یک نبرد تاریخی برای استقلال قلمداد میکنن. از این طریق هر مقاومتی که در داخل کشور بخواد برنامه ریزی بشه از سمت حکومت مشروع هست و هر هزینه‌ای مقدس تلقی خواهد شد. از سمت دیگه من فکر میکنم در نسبت به داخل جامعه هم پیامی داره این صحبت ها، اونم این که در واقع جامعه رو سعی میکنه برای دادن هزینه‌های بیشتر
بیشتر، هزینه‌های گزاف‌تر در آینده آماده بکنه تحت عنوان اینکه برای حفظ استقلال از هر رویارویی ولو نظامی حتی به صورت گسترده روگردان نیستیم. این هزینه است که باید پرداخت بشه. هم جامعه رو برای یک دوره پرتنش و نااطمینان سعی میکنه آماده بکنه و هم در واقع به عنوان دبیر شورای امنیت ملی با این سخنان فضای انتقادی در داخل کشور رو هم مسدود میکنه و عملا داره پیام میده که این سیاست کلی جمهوری اسلامی هست و با اون نمیشه مخالفت کرد. برای همین دارم میگم که این یک تحلیل نیست، بیشتر بیانیه سیاسی است. البته اعلام موضع رسمی جمهوری اسلامی در قبال پرونده هسته‌ای تا الان هم میتونه تلقی بشه. حرفای عراقچی رو چطور میبینید؟ حالا حرف از برنامه تسلیحاتی هسته‌ای طبیعتا نزده، ولی عملا گفته که بالاخره غربی‌ها در یک جایی برنامه هسته ایران رو میپذیرن. ادبیات تهدیدآمیز بخشی از دکترین جمهوری اسلامی در سیاست خارجی به ویژه در پرونده هسته‌ای تلقی میشه. درسته که گاهگداری تمایل خودشون رو به مذاکره نشون میدن، اما اقدام عملی و ابتکار جدی برای وقوع مذاکره و حل شدن پرونده هسته‌ای انجام نمیدن. در قبالش از ادبیات تهدیدآمیز استفاده میکنن. در بخش‌های مختلف گاهی اوقات از توان موشکی جمهوری اسلامی صحبت میشه، گاهی اوقات از توان هسته‌ای صحبت میشه تا این در واقع مفهوم و این پیام ارسال و القا بشه که جمهوری اسلامی نه تنها ضربه نخورده بلکه بر سر به اهداف از پیش تعیین شده خودش به ویژه در مسئله هسته‌ای باقی هست، پابرجا است و نمیخواد از اون پا پس بکشه. به این ترتیب نمیخواد اگر مذاکره‌ای هم صورت بگیره به عنوان طرفی که نقطه ضعف ارائه داده وارد مذاکره بشه و اصرار داره بر اینکه ما بر توان هسته‌ای خودمون پافشاری خواهیم کرد. این زبان تهدیدآمیز یک بخش اساسی و بخش مهمی از همون راهبردی هست که رهبر جمهوری اسلامی با عنوان نه جنگ نه مذاکره عنوان میکنه، یعنی زبان تهدیدآمیز برای ایجاد بازدارندگی و موضوع نه مذاکره برای ندادن امتیاز و از دست ندادن داشته‌های هسته‌ای و موشکی. خب این بازی نه جنگ میکنیم نه مذاکره یک بار حرفش رو زدن و جنگ شد، جنگی 12 روزه. آیا برآورد شما الان اینه که مقامات جمهوری اسلامی تصورشون بر اینه که احتمال جنگ اونقدر پایین هست که ریسک توسعه برنامه هسته‌ای موشکی رو به جان بخریم، یا فکر میکنید که احتمال میدن جنگ اجتناب ناپذیره ولی دیگه چاره‌ای نیست جز این که تمام عیار بریم در وسط میدان؟ من فکر میکنم همون اشتباه محاسباتی که پیش از جنگ 12 روزه انجام شد، یعنی وجود داشت در بین سران جمهوری اسلامی، البته اون موقع خیلی صراحتا عنوان میکردن که جنگی در کار نخواهد بود، تهدیدها تبلیغاتیه، اینها نمایش تبلیغاتی اسرائیل و مرتب مقامهای لشکری و کشوری تاکید میکردن که جنگ نخواهد شد. اون یک اشتباه محاسباتی بود پیرامون اینکه ریسک پذیری اسرائیل رو درک نکرده بودن و فکر میکردن که اسرائیل دست به این کار نخواهد زد. مشابه اون اشتباه محاسباتی همین الان هم در نزد سران حکومت وجود داره. این بار نمیگن جنگ نخواهد شد، ولی نوع تهدیدهایی که دارن انجام میدن، ادبیات تند، زبان تهاجمی که دارن استفاده میکنن، در واقع نشان دهنده اینه که تصورشون یا محاسبهشون این هست که یا این جنگ صورت نمیگیره یا به تعویق افتاده و در کوتاه مدت اتفاق نخواهد افتاد. اما واقعیت اینه که اگر طرف مقابل تهدیدهایی که جمهوری اسلامی انجام میده رو جدی بگیره، اون وقت ممکنه که دست به اقدام پیش دستانه بزنه و برخلاف تصور جمهوری اسلامی مجددا اقدام بکنه به یک رویارویی نظامی که در این صورت ابعادش از جنگ 12 روزه هم فراتر خواهد رفت. ممنونم از شما. روح الله رحیم‌پور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از مسقط عمان. رئیس جمهوری آمریکا در کاخ سفید با احمد الشرع رئیس جمهوری موقت سوریه دیدار کرده. این برای اولین بار از زمان استقلال سوریه در 79 سال گذشته است که یک رهبر سوری به این کاخ پا میذاره. این دیدار در ادامه مذاکرات 5 ماه و نیم پیش در ریاض که یخ روابط رو شکست. بعد از اون ملاقات ترامپ الشرع رو جوان جذاب و مبارز با گذشته قوی توصیف کرد. آقای الشرع رهبر سابق جبهة النصره است و آمریکا جایزه $10 میلیون برای دستگیریش رو لغو و تحریم‌های فردی او رو معلق کرده.
بریم به خود کاخ سفید، جایی که از دقایق پیش آقای شرع وارد این کاخ شده برای دیدار با رئیس جمهوری آمریکا. همکارم آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، از پذیرایی بگو و اینکه انتظار داریم چه چیزهایی مطرح بشه. ببینید آقای اشعری خارج شدند. اون ویدیویی که من واسه فرستادم دقایق پیش، اون لحظه خروج آقای اشعری یا الجولانی به اون اسمی که شناخته میشوند، به چند اسم آشنا است ایشون. همونجوری که شما میگویید به نظر میاد رهبر کنونی سوریه چند زندگی هم داشته است و داستان اصلی این بود که امروز واشنگتن پست گزارش میدهد که اولویت‌های دو دولت چه بوده است وقتی با هم صحبت میکردن. از یک طرف سوری‌ها با یک لیست بلند بالا از انتظارات آمده بودن به واشنگتن برای اینکه تمام تحریم‌ها رو لغو کنن علیه سوریه. تا یه حدی هم موفق شدند. ساعتی پیش وزارت خزانه‌داری آمریکا گزارش داده است که تحریم‌های قانون سزار علیه سوریه رو لغو کرده است، غیر از تحریم‌هایی که مربوط می‌شود به تجارت سوریه با جمهوری اسلامی و روسیه که اونا معاف نشدند. و قانون سزار هم در دوره اول آقای ترامپ تصویب شده بود. یکی از شدیدترین تحریم‌ها علیه اون موقع حکومت بشار الاسد بود. الان به نظر میاد شیرینی آمدن آقای اشعری باشد به کاخ سفید که وزارت خزانه‌داری آمریکا بهشون داده است. بنابراین تا حدودی این انتظارات به نظر میاد تامین شده. درخواست‌های دیگری که دولت اشعری داشته است که بلوکه شدن تمام دارایی‌های سوریه در بانک‌های اروپایی متوقف شود و همچنین درخواست دادن که سفارت آمریکا در دمشق بازگشایی بشود. از اون طرف اینجا خبرنگاران کاخ سفید به من میگویند که دولت ترامپ سعی کرده آقای اشعری رو امروز بیازماید. ایشون همونجور که شما گفتید عضو جبهت النصره بوده، تا همین چند وقت پیش $10 میلیون رو سرش جایزه گذاشته شده بوده. بالقوه هنوز تروریست شناخته می شود با اینکه رهبر جدید سوریه است، رئیس جمهور موقت هست، ولی به نظر میاد قرار است دائمی بشود. و الان در حالی که یک سال دیگه انتخابات میان دوره‌ای آمریکا باقی مانده است و در حالی که هنوز مشخص نیست که وضعیت سوریه به کدام سمت خواهد رفت، آمدن آقای اشعری به واشنگتن همون اندازه خبرساز شده است که بی سر و صدا نگه داشتن این سفر. اون ویدیویی که من فرستادم برای تو و احتمالاً بینندگانمون در سوشال میدیا ایران اینترنشنال به زودی خواهند دید، از خروج آقای اشعری حتی یک فریم عکس از ایشون منتشر نشده. الان دارید میبینید اون تصویر رو طرفداران آقای اشعری گرفتن. حتی اون تصویر مال خبرنگاران هم نیست. یکی از خبرنگاران عربی زبان کاخ سفید رفت خواهش کرده از طرفداران آقای اشعری که اونور وایساده بودن و نیروهای سیکرت سرویس اینا رو آورده بودن، پلیس وقت اونجا گذاشته بودن که این ویدیو رو باهاشون به اشتراک بگذارد. نه یک فریم عکس منتشر کرده از کاخ سفید، نه گارد تشریفاتی وجود داشت، نه هیچ مراسم رسمی وجود داشت. دلیلش این است که آقای اشعری ناشناخته است و واشنگتن میخواهد که ببیند این آزمونی است. میخواهد ببیند آیا اشعری حاضر است جمهوری اسلامی و روسیه رو پشت کند بهشون رو بیاد به سمت آمریکا. آیا اشعری حاضر است به ائتلاف ضد داعش در سوریه و عراق بپیوندد؟ چقدر دولت اشعری میخواهد کمک کند به آمریکایی‌ها برای اینکه مقابله کنند با داعش یا آیسیس در سوریه و عراق؟ و نکته آخر هم مسئله صلح با اسرائیل است. اونم I-24 گزارش میداد که آقای ترامپ به اشعری گفته است حمایت از صلح بین سوریه و اسرائیل منوط است به اینکه سوریه از جبهه مقاومت خارج بشود و پشت کند به نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی. خواهیم دید آقای اشعری از این سفری که الان به نظر میاد به پایان رسیده است در واشنگتن دی سی چه توشه‌ای برخواهد داشت. ممنونم از همکارم آرش علایی از کاخ سفید در واشنگتن. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن به ما پیوسته. خانم برادوس، همینطور محتاطانه هی از احمد الشرع استقبال میکنن، ولی همونطور که همکارم آرش هم گفت مثلا دیدیم خیلی عکس و ویدئویی از دیدار امروز رو منتشر نکردن، خیلی تشریفات مرسوم کاخ سفید رو برای یک رهبر خارجی برقرار نکردن. چه هست این احتیاطی که هنوز در حتی کشورهای غربی میبینیم؟
خاطر اینکه هنوز هم شرح قابل اعتماد نیست. دقت کنید به مشکلات داخل سوریه، هنوز هم گروه‌های دروزی مخصوصا کردها که هم پیمان آمریکا هستن، کشتاری که در مورد علوی‌ها انجام شده، اختلافات خود ساختار درون همین نیروهای که شرع رو حمایت کردن و به قدرتش رسیدن، تمام این اوضاع داخلی سوریه به ما میگه که آمریکا نمیتونه تمام چیزی که هست در مورد شرع بهش اعتماد کنه، ولی چیزی که هست دارن سعی میکنن یک قدم به جلوتر برن و هر گونه شده سوریه رو وارد یک ائتلافی بکنن که اسرائیل در داخلش باشه، که از غیر مستقیم هم که شده یک ائتلاف‌های امنیتی باشه. ولی آیا در چه حدی میتونن به شرع اعتماد کنن که در این همپیمانی علیه داعش یا مبارزه علیه داعش بیان دولت موقت سوریه یا الشرع رو وارد این همپیمانی کنن؟ وقتی که ما در مورد کولیشن یا همپیمانی مبارزه برای علیه داعش داریم صحبت میکنیم، ما در مورد تمام به اشتراک گذاشتن اطلاعات دقیق امنیتی داریم میگیم، اشخاص داریم میگیم. و آیا چنین دولتی قابل اعتماد است یا نه؟ خب مطمئنا جواب خیره، چون که بک‌گراند و تجربه تاریخی به ما میگه خب بشار از القاعده بوده، یک روزه کت شلوار پوشید، در جلوی تلویزیون ظاهر شد. و این حرف تقریبا من فقط نیست، حرف تمام کسایی که دارن میگن نمیشه راحت به این دولت جدید در سوریه اعتماد کرد. برای همین هم هست چنین پیشوازی و چنین چیزی رو در مقابل دوربین ها داریم میبینیم که شرع رو حالت یک مخفیانه به کاخ سفید آوردن و مخفیانه در آوردن، با اینکه خب میدونیم الان تمام توجه به سوریه است، نه اینکه شرع شناخته شده نباشه. شرع در تمام جهان الان شناخته شده است. کسی که تیتر اول تمام خبرهاست الان، کسی که در لیست تروریست بوده، بیش از 10 میلیون پول برای سرش بوده و الان اومده در کاخ سفید. این یک تاریخی داره ساخته میشه، کنار همون تاریخی که میگیم اولین باره که خب رهبر سوریه از سال 1946 الان داره وارد کاخ سفید میشه، با رئیس جمهور آمریکا میشینه. همین خود شخصیت شرع هم یک تاریخ دیگه است. و این تاریخ چی میگه؟ میگه اگر یک شخصیتی که تروریستیه در لیست تروریستا وجود داره و این سابقه تاریخی داشته باشه، در زندانهای آمریکا هم بوده، وقتی به قدرت برسه میتونه بیاد و در کاخ سفید با رئیس جمهور آمریکا بشینه. برای همین هم از این لحظات تاریخی رو ما شاهدش هستیم و ترامپ نمیتونه این ریسک رو انجام بده که کنار شرع در کاخ سفید عکسش پخش بشه. باید منتظرمون در آینده آیا این چنین کاری خواهند کرد، این عکس پخش خواهد شد یا نه، ولی چنین عکسی برای ترامپ هزینه ساز خواهد بود. موضوع فقط هم پیشینه همکاری و با گروه‌های تروریستی و نقش داشتن در جبهت النصره و القاعده و اینها نیست دیگه، برای اینکه بعضی از کشورهای به خصوص منطقه و احتمالاً حتی آمریکایی‌ها تا اندازه او رو دست نشانده ترک‌ها و قطری‌ها میدونن و این هم یک عامل دیگری است بر علاوه بر موضوع پیشینه او. اینطور نیست؟ در مورد ترکیه اوضاع فرق میکنه. ببینید نه تنها آمریکا الان سعی میکنه با ترکیه، خب روابط اردوغان با ترامپ واضح هست، روابط خوبی هست. به جز آمریکا که داره سعی میکنه با ترکیه روابط گرم نگه داره، اروپایی‌ها هستن که خب جدیدا مقالات زیادی در مورد این نوشته میشه که اروپا به خاطر احتیاجی که به ترکیه داره در جنگ علیه روسیه داره سعی میکنه چشم‌پوشی کنه از تمام اوضاع حقوق بشر و یا تمام قوانینی که اردوغان داره زیر پا میذاره داخل ترکیه، داره چشم‌پوشی میکنه. یعنی اوضاع به نفع اون سیاستایی که اردوغان داره، چه علیه اسرائیل، چه در منطقه، چه در داخل کشور. پس برای ترکیه در رابطه با اروپا و آمریکا و اینکه کمک کرد در شرع به قدرت برسه و شاید کسی که تحت فرمان اردوغان بوده در این مدتی که در ادلب حکومت کرده، این واضحه. ولی آیا سیاستی رو علیه اردوغان و ترکیه، آمریکا و اروپا خواهند داشت؟ خیر، جواب خیره. ولی در مورد قطر هم همچنینه. سیاستی که کاخ سفید داشته، چه در مورد همون برنامه صلح ترامپ برای غزه، نشون میده که میخوان هر جوری شده قطر رو در جبهه خودشون در روابط بهتری با قطر داشته باشن. و یعنی برای هر دو کشور اون خطی که به خط اخوانی مشهوره و داره سعی میکنه از طریق قدرت نرم در نه تنها خاورمیانه، در اروپا و آمریکا نفوذ کنه، برای این خط که علیه خط هم مقاومت جمهوری اسلامی در منطقه از خط شیعی که اسلحه به دسته، این خط قدرت نرم به نظر من فعلا برنده است در این رقابتی که در منطقه وجود داره. ولی برای کشورهای مثل عربستان، برای کشورهای مثل امارات موضوع بحث دیگری است که میخوان این کشورها، خب کشورهایی هستن که تکی رفتار میکنن، گروه نیستن مثل قطر و ترکیه یا جمهوری اسلامی و گروه‌های شبه نظامیش. این کشورها هستن که به نظر من این وسط میتونن با اون نقشی که بازی میکنن میتونن این بالانس نگه دارن که کاملا سوریه در دست ترکیه نیفته. مثلا اون به خاطر اون تنشایی که بین سوریه بین ترکیه و اسرائیل وجود داره و این رو از طریق همون سرمایه‌گذاری که صورت میگیره از طریق عربستان و امارات در داخل سوریه
سوریه میشه دید و اینکه بعضی از تحریم ها رو کاخ سفید داره برمی‌داره راه رو باز میکنه برای کشوری مثل عربستان که بیا سرمایه‌گذاری کنه، یا حتی برای کشورهای مثل آذربایجان از نظر گاز که این روابط میخوان درست کنن در سوریه که ترکیه قدرت مالی رو نداره بخواد از نظر سرمایه‌گذاری استفاده کنه، برای چیزی که ترکیه میخواد استفاده کنه از نظر نظامی. اینجا چرا موضوع نظامی مهمه؟ چون که آمریکا میخواد یه پایگاه نظامی داشته باشه، روسیه میخواد اون پایگاهی خودش رو در بنادر سوریه حفظ کنه، از یه طرف ترکیه داره وارد میشه که برای امنیت اسرائیل هم خطرناکه. اینجاست که آمریکا داره یک نرمشی نشون بده که بتونه اون پایگاه نظامی رو ایجاد کنه. اون پایگاه نظامی میشه حالت یک حفظ تنش بین سوریه و اسرائیل خواهد بود در آینده. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی. معاون وزارت خزانه‌داری آمریکا میگه بیروت باید به گفته اون نفوذ خبیث ایران از طریق حزب الله رو پایان بده. جان هرلی تاکید کرده واشنگتن در تلاش منابع مالی حزب الله از سوی تهران رو هم قطع کنه. در همین حال رویترز میگه اسرائیل از ارتش لبنان خواسته برای خلع سلاح حزب الله خانه‌های جنوب این کشور رو تفتیش کنه، اما مقامات لبنانی این درخواست رو رد کرده و گفتند این اقدام میتونه درگیری‌های داخلی ایجاد کنه و خطر جنگ دائمی رو افزایش بده. ارتش لبنان که بیش از 50 تونل و ده‌ها موشک حزب الله رو کشف و مصادره کرده، میگه بدون جستجوی خانه‌ها تا پایان 2025 جنوب رو از تسلیحات حزب الله پاک میکنه. در همین حال شبکه الحدث میگه ده‌ها عضو ارشد حزب الله برای پنهان کردن هویتشون در عراق، ایران و لبنان مورد جراحی بازسازی چهره قرار گرفتند. بنا به این گزارش برخی از این فرماندهان در جنگ سال گذشته با اسرائیل زخمی شدند. در این گزارش آمده این فرماندهان برای انجام جراحی‌های پلاستیک به عراق و ایران منتقل شدند. علی صدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای صدزاده، به نظر میسه به نقطه بسیار حساسی رسیده این خلع سلاح حزب الله. چه اتفاقی به نظرتون خواهد افتاد؟ آیا یک جنگ تمام عیار داخلی صورت خواهد گرفت؟ آیا اسرائیلی ها حملاتشون رو بیشتر خواهند کرد یا فکر میکنید روزهای حزب الله به شمار افتاده؟ روزهای حزب الله به شمار نیفتاده، چون حزب الله به هر حال سعی میکنه که بقا داشته باشه. حالا شکل بقای آینده چجوری باشه نمیدونیم. دولت لبنان هم ابا داره از همونطور که شما الان در خبر گفتید از حمله بسی یا شروع عملیات بسی برای خلع سلاح کردن حزب الله، چون با این وضعیتی که وجود داره امکان واقعا جنگ داخلی وجود داره. یعنی حزب الله مقاومت میکنه. من یه بار دیگه تو برنامه شما گفتم تصویری آقای تام برک نماینده آمریکا در مورد لبنان داده، گفته که ارتش لبنان سربازاش ماهی $240 میگیرن، 60,000 سرباز داره، ولی حزب الله 40,000 جنگجو داره و هر کدومشون ماهی $2,000 بالای $2,000 حقوق میگیرن و این توازن از وقت هنوز بسیار موشک داره، راکت داره و منابع اسرائیل میگن این اواخر هم تونسته بعضش رو تقویت بکنه. بنابراین راه خلع سلاح حزب الله مثل که به دست دولت مرکزی لبنان به تنهایی نمیتونه انجام بگیره. همین آقای تامبرک پیشنهاد کرده، گفته که شاید راهش این باشه که از طریق دیپلماسی دولت لبنان مستقیما وارد مذاکره با اسرائیل بشه و از طریق این مذاکره راه حل‌هایی پیدا بکنن که چگونه آرام آرام حزب الله رو خلع سلاح بکنن و اول به اصطلاح سلاح‌های سنگین رو ازش بگیرن، بعدم برن رفته رفته اگر بشه سلاح‌های سبک رو بگیرن. جواب نه دولت لبنان نداده. حتی خیلی عجیب هست که نبی بری رئیس پارلمان لبنان که شیعه هست و یه جوری متحد حزب الله هست طرفداری کرد از مذاکره غیر مستقیم با اسرائیل. این راهی که به نظر رسیده آیا مذاکره انجام خواهد شد پاسخی نداریم، ولی طبق قرارداد موافقتنامه به اصطلاح آتش بس بین حزب الله و
اسرائیل بایستی تا پایان امسال، این چند هفته دیگه مسئله حل شده باشه. در غیر صورت اسرائیل تهدید کرده که حمله میخواهد کرد. بنابراین باید منتظر بود ببینیم واقعا اسرائیل به این تهدیدش دست میزنه یا نه، ولی واقعیت این است که در روزهای اخیر تقریبا هر روز حمله کرده. امروز هم حمله کرده به یک نفر از اعضای مهم حزب الله رو کشته و حتی یک جایی رو هم در جنوب لبنان و شرق لبنان رو بمباران کرده که مقر حزب الله بود. یعنی اسرائیل کما فی السابق داره به طور تناوبی به حزب الله حمله میکنه. با فرض اینکه دولت لبنان اراده سیاسیشو داشته باشه که بالاخره نشانه‌هایی هست که تا اندازه‌ای به نظر دارن، یک ابزارهایی هم نیاز دارن دیگه. اینطور نیست. چطور میشه واقعا دست خالی حزب الله رو خلع سلاح بکنن وقتی حزب الله در خیلی زمینه‌های نظامی از اونها دست بالاتر رو داره، حتی در زمینه سیاسی هم بالاخره تا اندازه زیادی نفوذ داره در کشور. با چه اهرمی میتونه دولت اونها رو خلع سلاح کنه؟ در این پیشنهادی که آقای تامبرک کرده که دولت لبنان بره و با اسرائیل تماس برقرار کنه، رابطه برقرار کنه، ضمناً این پیام هم خوابیده که اسرائیل خیلی میتونه به شماها کمک کنه در جریان خلع سلاح. اولا اسرائیل ولی خودکشی سیاسی داخلی نیست. مسئله لبنان دیگه مسئله داخلی اونجوری نیست. شما وقتی نفوذ ایران رو میبینید و همین خبری رو که گفتید که خبر این 1 میلیارد کمک، 1 میلیارد دلار کمکی که در عرض از ژانویه تا به حال به اسرائیل کرده ایران، به حزب الله کرده ایران، معلوم میشه که مسئله حزب الله یه مسئله فرامرزی و فرالبنانیه. اینه که و بدون مثل این که کمک خارجی نمیشه دست به چنین کاری زد. حالا این که کمک خارجی واقعا کمک های اطلاعاتی خواهد بود، کمک های لوجستیکی خواهد بود، کمک های نظامی مستقیم خواهد بود، بحث دیگری است. ولی ارتش لبنان به تنهایی قادر نیست همه کارها رو انجام بده. ممنونم از شما. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. بهرام مشیری، نویسنده، پژوهشگر و برنامه‌ساز تلویزیونی، در 78 سالگی در ایرواین کالیفرنیا درگذشت. آقای مشیری که بعد از انقلاب 57 به آمریکا مهاجرت کرد، از حدود سال 2002 به تولید برنامه تلویزیونی به نام سرزمین جاوید پرداخت و در اون به بازخوانی و تحلیل کتاب‌های تاریخی، ادبی و همینطور بیان نظراتش درباره مذهب، سیاست و تأثیر اون بر زندگی ایرانیان پرداخت. بهرام مشیری چندین کتاب هم منتشر کرده، از جمله کتابی به نام از آتن تا هیروشیما که در اون به تاثیر حمله آمریکا به ژاپن پرداخته. من متولد سال 1326 هستم. در واقع در فرپایگان در ده دور اونجا چند از کنم ده هست. پدر من اونجا مالک بود و ما در اونجا به دنیا آمدیم و مکتب میرفتیم در واقع به همون شیوه قدیم. حدود 19 ساله بودم که به دانشکده افسری رفتم اونجا، اما فضا رو مناسب این ذهنیت خودم نمیدیدم. این است که عرض شود که ما دست بردیم به کار استعفاق و گرفتاری بسیار. توانستیم سال 1974 یعنی قریب 5 سال پیش از انقلاب ما به امریکا بیاییم و برادر من اینجا بود و شروع کردیم باز به مدرسه رفتن، به دانشگاه کاتولیک رفتم در واشنگتن در رشته مهندسی و در تمام عمر کنکاشی داشتم همواره در ارتباط با تاریخ و ادبیات ایران و بعد دینشناسی و فلسفه. از حدود سال 2002 هم در واقع در برنامه‌های تلویزیونی هستم، برنامه سرزمین جاوید. سفرهای بسیار کردم، سمینارهای مختلف، سخنرانی‌های بسیار. علیرضا نوریزاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن. ما آقای نوریزاده ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. از چهرهایی بود آقای مشیری که در این 2-3 دهه گذشته تصویر او بارها و بارها چه در تلویزیون‌های فارسی زبانه به خصوص در لس آنجلس چه در شبکه یوتیوبی خودش دیده شده بود و تقریباً باری نبود که در مورد تاریخ ایران صحبت نکنه. چه میراثی از او به جا مانده و چه بود رویکرد و نگاه او به تاریخ ایران؟ با درود به شما و بینندگانتون، روز غم انگیزی است برای من. بهرام دوست من بود،
و از کسانی که مرتب در تماس بودیم با هم درد دل میکردیم، گاهی نیمه شب. بهرام مشیری همونطور خودش در نوعی بیوگرافی خود گفت قبل از انقلاب به امریکا اومد سال 74 و اونجا به دانشگاه فارغ التحصیل شد، نوعی فیزیک و ریاضی خونده بود ولی دلبسته شاهنامه بود و همین شاهنامه خونی باعث شد بود در یه مجلسی مدیر یک رادیوی 24 صدای مروتی، مرحوم مروتی، دعوت کرده بود از او که بیاد برنامه اجرا کنه. او رفت، نخست مهمان برنامه میشد، مدتها با آقای دائمی بود، بعد با آقای مهری و سرانجام خودش برنامه مستقل گرفت و بعدم در تلویزیون پارس سالها در اونجا بود و برنامه بسیار پربیننده داشت. یک تمایزی که بهرام مشیری نسبت به آنهایی داشت که انتقاد از مذهب میکنن و گاه قضیه رو به ابعاد بسیار بدی میرسونن، این که او همگاه حرمت مذهب رو داشت. کاری که میکرد از دل متون مذهبی واقعیات رو میورد بیان میکرد، به مردم میگفت اگر به شما اینو گفتن، واقدی در زمان خودش که دورم نبوده از پیامبر این رو نوشته، طبری این روایات رو کرده. بسیار دقیق بود در متون تاریخی. دلبستگیش به شاهنامه ایست عجیبی بود. همینطور به حضرت حافظ، همیشه برنامه‌شو با غزلی از حافظ و گاه سعدی آغاز میکرد. انسان واقعا عجیبی بود. کار خودش رو شروع کرد بدون اینکه فکر کنه. چندی بعد در روستاهای ایران هم حرفای اونو نقل میکنن و صداش رو میشنون. در واقع افسوس بزرگی است نبودن بهرام مشیری، انسانی که عاشق ایران بود. یک بار، آخرین بار با هم صحبت میکردیم، هر دو گریستیم. گفت فقط آرزو دارم یه بار دیگه تو خیابونای تهران برم، جلو دانشکده افسری، یه بارم برم تبریز، جایی که آخرین سالهای خدمتش ستوان یکم بود در شهربانی، اونجا بود و خاطرات بسیاری داشت. آقای نوری‌زاده لطفاً با ما بمونید. آقای مشیری از جوانی به نواختن ساز تار هم علاقه فراوانی داشت. با هم بخشی از اجرای تصنیف مرغ سحر او رو که در همراهی با ستار کامران تندر اجرا کرده بشنوید. حتما. آقای نوری‌زاده اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید. احساس میکنم که مثلا شاید 20 سال پیش 30 سال پیش اون اوایلی که در تلویزیون پارس برنامه اجرا میکرد رویکرد انتقادی به دین اسلام داشت به طور خاص، اما این اواخر به نظر میرسید که اون نگاه انتقادی حتی یه رویکرد تا اندازه خصمانه تر هم پیدا کرده بود. اینطور نیست؟ طبیعتاً آنچه در ایران میگذشت او رو خیلی آزار میداد. یادم هست وقتی اون جوانی، نوجوان، کودک، خدای رنگین کمان پیرفلک، وقتی او رو کشتند مرتب بغض داشت و با بغض، یعنی به مرور وقتی دید بر سر ایلش چه آوردن، بختیاری بود، شدیداً دلبسته زندیات دکتر شاپور بختیار بود و بعد در گلپایگان درس خونده بود. در اونجا هم دوستان آشنایان بسیار داشت و وقتی میشتین مثلا در گلپایگان فلان آدم رو کشتن یا در بختیاری این کار رو کردن،
عصبی بیشتر میشد و میگفت اگر مذهب حاکمیت نداشت این اتفاقا نمیافتاد، بنابراین مردم رو باید روشن کرد. بله، ولی به نظر من نمیتونم بگم خصمانه بود، نه، روشنگرانه بود. کارش خیلی مهم بود. 13,000 امامزاده قلابی در ایران درست شد. مشیری رفت سراغشون و اینا رو بیان میکرد برای مردم که اینا همه قلابی هستند و دلیل می آورد که فلان کاروانسرا در گلپایگان که زمان شاه عباس درست شده امروز تبدیل به امامزاده شده. این است که شاید بعضیا فکر کنن تند بود یا آقای طباطبایی بود یه مدت اومد جواب بهش داد، ولی کلا مشیری روحیه دشمنی با دین نداشت، بلکه دشمنی با تزویر و فریبکاری آخوندا داشت. چقدر به نظرتون در شناخت نسل به خصوص جدیدتر در مورد میراث اسطوره‌ای ایران نقش داشت؟ شاید خیلی از مباحثی رو که او مطرح می‌کرد اگر واقعا اینقدر در یوتیوب و برنامه‌های تلویزیونیش بهشون اشاره نمی‌کرد خیلی در یک پاورقی کتاب‌ها ازش عبور می‌کردیم، اما به نظر می‌رسه که با ترسیم اون به صورت صوتی و تصویری خیلی ها رو جذب این موضوعات کرد. آفرین، چه سوال بجا و زیبایی کردید. ببینید بهرام تمام زندگیش اون خونه‌ای که بود این تارش بود، تفنگاش بود، چون به هر حال بختیاری بود، قبلا سوارکاری هم میکرد و تاریخ و کتاب ها. ساعت ها میشست قر میکرد. این کتابایی که نوشت از جمله تحقیقش راجب شاهنامه بی‌نظیره و اون اسطوره ها رو پیدا میکرد. اون وقت در رابطه با نسل جوان براتون بگم، مشیری خودش دستگاه و تشکیلات نداشت که سایت درست کنه، نمیدونم برای خودش یوتیوب درست کنه، از هیچ. یه عده جوان بودن تو آلمان، یه عده تو آمریکا، سنام همه بین 20 سال تا 30 سال. اینا بودن که این کارا رو براش میکردن و همینطور یه دوست نازنینش خانم هنگامه افشار که واقعا اونم زحمت میکشید و تلاش میکرد، مشیری رو هل میداد به سوی زندگی، با این تاکید که بهرام جوانها منتظر تو هستند. این جوانها در مدرسه در دبیرستان گمراه شدن، تو وظیفه داری اینا رو روشن کنی و او این کار رو کرد، در اوج هم کرد و به گمان من نام بهرام مشیری هرگز فراموش نخواهد شد. آقای نوری‌زاده، این سوال بعدیم خیلی شاید مستقیما مربوط به ایشون نباشه، اما در مورد ملی‌گرایی هست. برای سالهای طولانی چهره‌ای مثل او نقش بزرگی خواب در تقویت ملی‌گرایی در بین ایرانیان بازی کردن و الان می‌بینیم که بعد از جنگ 12 روزه در ایران جمهوری اسلامی هم به شکل غریبی بعضی از این نمادها رو داره استفاده می‌کنه. چقدر به نظرتون این وصلت دیر و غیر معمول جمهوری اسلامی با نمادهای تاریخی ایران اصلا میتونه جواب بده؟ شما زمانی که مردم رو از رفتن به مزار کوروش کبیر منع میکنید و بعد میایین مجسمه شاپور و والرین زانو زده رو در کنار یه پاسدار میگذارید، تزویر از همه جاش پیداست، کاملا آشکاره. حتی آقای خامنه‌ای به مداحش میگه اون ترانه جاودان محمد نوری عزیز رو بخون، اونم برای مردم تزویره چون وسطش نوحه میخونه. بنابراین رژیم جمهوری اسلامی دشمن فرهنگ و تمدن ایرانه. خلخالی اولین جنایتکار رژیم کوروش کبیر رو که در کتاب مرحوم پیرنیا مشیرالدوله ذکر شده بود، در جوانی او به راهزنی پرداخت. اینو تعبیر کرد در جوانی او راه زنی پیشه کرد و بعد میگفت معلوم بود او آنکاره بود. به این نگاهشون بود. خلخالی بولدوزر ورداشت بره تخت جمشید رو ویران کنه و اگر مرحوم نصرت الله امینی عضو جبهه ملی و استاندار وقت فارس نبود و دکتر مدنی این کار کرده بود، به مدنی خبر دادن، مرحوم امینی با یه عده رفتن جلوی مرودشت و مدنی اومد پس کله خلخالی رو گرفت فرستادش تهران. اینا دشمن تاریخ بودن. حضرت فردوسی هم همین کار میخواستن. بله،
ممنونم از شما. علیرضا نوری‌زاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن. و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.